با عرض سلام. در این برنامه میخوام طرز تهیه لندو رو به شما یاد بگیرم. لندو جزو خانواده دانمارکی. در جلسه‌های قبل یادتون دادم که خمیر رو چطوری لا بریم، از روغن مارگارین استفاده کنیم، 3 تا 4 تا لا بریم. اینا همشون توی خانواده هستن و طرز لا رفتن اینا همشون یکیه. تنها اختلافی که با هم دارن نازک و کلوف باز کردن خمیره و حالت دادن خمیره و کرم یا کرم فیلی که از آن استفاده میکنیم. ما 2 تا لای قبلیمون رو رفتیم، 10 دقیقه استراحت دادیم و حالا خمیرمون واسه باز کردن حاضره. یعنی در اصل ما الان لای سوم خمیرمون رو میریم. همه اینا از خانواده دانمارکی هستن. لای سوممون رو تموم کردیم و میریم که نازکش کنیم. فرقی که لندو با خمیر برشی داره، خمیر برشی دانمارک برشی تقریبا میشه گفت خمیرش رو کلوف باز میکنه، ولی لندو مثل گایگی یا همون گایگی نوتلایی خمیرش رو خیلی نازک باز میکنه. توی دانمارک برشی از کرم پخت خودمون استفاده میکنیم، ولی توی لندو از کرم فیل وانیلی استفاده میکنیم. برای رنگ‌آمیزی خمیر برشی از تخم مرغ و شکر روش استفاده میکنیم، ولی لندو از زرده تخم مرغ استفاده میکنیم. به زرده تخم مرغ مقداری شربت اضافه میکنیم تا خوش رنگ در بیاد، جنسی خوش رنگ بتونیم تحویل بگیریم. موقع باز کردن لندو اصلا به دسته فشار نباید، دسته پهن کن نباید فشار بیاریم، چون خمیر رو مچاله میکنه و تیکه پاره میکنه. به خاطر اینکه پاره نشه تعداد دفعات باز کردن خمیرمون زیادتر میکنی، ولی به دسته پهن کن فشار نمیاری. شما دقت کنین همین خمیر 6 کیلوییه ولی نازکتر از برشیه و طول خمیر خیلی زیاده. خمیر کج کولگی خمیر رو میگیریم با وردن دستی، بعد با تخم مرغ به خاطر چسبندگی خمیر به هم دیگه
تخم مرغ میزنیم و به اندازه 10 تایی یا 11 تایی برش میدیم و کرمی که داخل خمیر استفاده میشه کرم فیل وانیلیه.
رسیده و آماده پر رفتن. با هم دیگه میبریم میندازیمش پر تا پختش تکمیل.